و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. عده زیادی در نامه ها و غیر نامه ها درباره غم زنی از ما سوال میکنند. من میخوام به صورت شفاف و مستدل خدمت شما عزیزان این مسئله رو بشکافم. اولا شک و تردید نداشته باشید که غم زنها روی عشق به امام حسین دارن غم میزنن. ما در نیت پاک اونها حرف نداریم، راه اشتباه رفتن. مسئله عزاداری یا باید منصوص باشه یا اطلاقات باشه به عبارت واضح‌تر، یا ولی آیا غم زدن هم در عرف مصداق عزاداری است؟ زمان ائمه معصومین بوده؟ نه. در عرف مصداق عزاداری؟ نه. این غم زدن باعث شده است که دشمنان ما به وسیله آن دنیا رو بر ضد ما بشورانند، یعنی ایجاد تنفر کنند. عجیب است، یکی از دوستان میگفت امسال هر شبکه‌ای از شبکه‌های مخالفین رو باز کردم دیدم از مراسم عاشورا جز غم زنی رو نشان نمیده. اون مجالس باشکوه، اون دستجات باشکوه، اون برنامه های باشکوه، اون سخنرانی ها و مدعای های باشکوه، خبری از اونها نیست. هرچه هست فقط غم زنی نشون میدن که دنیا رو از ما متنفر کنه. من اگر در مجلس غم زنی باشم دوست دارم دست این غم زن رو ببوسم، قمر از دستش بگیرم، بگم برادر عزیز این غم زنی امروز، حالا یک روز وضع دیگری داشت و بعضی علما درباره چیزی گفتن، امروز این غم زنی به ضرر اسلام و تشیع. من دست رو میبوسم، یه واحد انتقال خونم اون گوشه میگم آماده باشه، برو خونت رو اونجا بده، با این خونت نجات بده شخص مسلمانی را، نه اینکه با این خون مسلمانی رو به خطر بیاندازی. میدانم روی عشق امام حسین این کار میکنه، اما این راه درست نیست. ضرر زدن به خود در اسلام درست نیست. شما نگاه بکنید در این منظرهای غم زنی، بچه کوچکی را آورده، بچه داره گریه میکنه، داره سرش غمه میزنه، این هم به تمام دنیای روزا نشان میدهند و اون وقت دنیا را از ما متنفر میکنن. نه آقا نمیشه، کار غلطیست. یه عده‌ای غمه ها رو بگیرن بزنن به سرهای خودشون، خونها رو بریزن که چه بشه؟ کجای این حرکت عزاداری است؟ تو سر زدن عزاداری است. شما نگاه کنید ببینید کسانی که یک مصیبتی براشون پیش میاد تو سرشون میزنن، تو سینه‌شون میزنن، این عزاداری است، عزاداری معمولی است. اما کجا شما دیدید که یه نفری به خاطر مصیبت عزیزترین عزیزانش بیاد با شمشیر بزنه تو مغز خودش و خون بریزه از سر خودش؟ این کجا عزاداری است؟ این جعلی است. اینها چیزایی است که از دین نیست. بلا شک خدا راضی نیست. علمای سلف دستشون بسته بود، نمیتوانستن بگویند. امروز روز حاکمیت اسلام است، روز جلوه اسلام است. نباید کاری بکنیم که جامعه اسلامی برتر، یعنی جامعه محب اهل بیت علیهم السلام که مفتخرند به نام مقدس ولی اصل ارواحنا فدا، به نام حسین ابن علی علیه السلام، به نام امیرالمؤمنین علیه السلام، این جامعه در نظر مسلمان های عالم و غیر مسلمان ها به عنوان یک گروه آدم های خرافی بی منطق معرفی بشوند. من حقیقتا هر چی فکر کردم دیدم من نمیتوانم این مطلب رو که قطعا یک خلاف است، یک بدعت است، این رو به اطلاع مردم عزیزمون نرسونم. نکنن این کار رو. بنده راضی نیستم. من قلبا اگر کسی تظاهر به این معنا بکند که بخواد خمه بزند، قلبا من از اون ناراضی هستم. این قطعا خلاف است. این امام حسین به این معنا راضی نیست. من نمیدونم از کدام سلیقه ها اینها رو همینطور هی میآورد داخل جوامع اسلامی ما، جامعه انقلابی.